دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به این ویدیوی آموزشی. امروز قرار هست با هم دیگه این موتیف دستگیره های فوق العاده جذاب و زیبا که 3 سوته میتونی اونها رو ببافی رو با هم آموزشش رو داشته باشیم که میتونی هم از اون به عنوان زیر لیوانی هم استفاده کنید. اگه دوست داشته باشید میتونید 2 تا کار رو روی هم قرار بدید. اگه یه موتیف دستگیره 2 لایه 2 رو خواستید میتونید وقتی که میخواید اتصال کار رو بدید حاشیه رو ببافید تا یه موتیف دستگیره 2 لایه داشته باشید. همینطور که ملاحظه میکنید من این رو با رنگ گلبهی شروع کردم و این رو با رنگ سفید توی این بافت همینطور که میبینید این ستاره 6 برمون بیشتر خودش رو نمایان میکنه و اینجا این قلب های گلبهی رنگ یا اینکه رنگ های متفاوت دیگری رو ببافید و یه کار فوق العاده جذاب و زیبا رو داشته باشید، به دوستاتون هدیه بدید. یه کار فوق العاده ای هست. من این رو با کاموای آکریل تاب و قلاب شماره 3 میل بافت زدم. قبل از اینکه بافت رو شروع کنید تا یادتون نرفته لطفاً ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید اون رو سابسکرایب کنید و زنگوله هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو دنبال کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میبافیم به هر روشی که میبافید. یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم. میایم درون حلقه یک پایه کوتاه، یک زنجیره که به عنوان یک پایه بلند محسوب میشه و درون این حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. بافت پایه بلند ها رو ادامه میدیم. ما درون این حلقه میایم 11 تا پایه بلند میبافیم که با یک کوتاه یک زنجیره شروع رنج روی هم بشه 12 پایه بلند. به این صورت ما 12 پایه بلند رو بافتیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه بلند در آخر رنج نخ حلقه رو میکشیم و میایم روی این یک کوتاه زنجیره ابتدای رنج. بالای کوتاه یک زنجیره داشتیم، روی اون یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رنج دوم میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه یک زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه میبافم. یک زنجیره فاصله میدم. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند میبافم. یک زنجیره فاصله. این الگو رو تکرار میکنم. پایه بعد 2 پایه بلند میبافم. یک زنجیره فاصله میدم. به این ترتیب ما این الگو رو ادامه میدیم. در پایان رنج باید 12 تا دسته دوتایی پایه بلند داشته باشیم که یک زنجیره هم بینشون فاصله هست. به این صورت به آخر رنج که رسیدیم دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی زنجیره‌ای که بالای پای کوتاه ابتدای رنج بافته بودم یک پای کوتاه عوضش میبافم و کار رو به پایان میرسونم. برای شروع رنج سوم توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم. یک زنجیره میزنم. همینجا کنارش 2 پایه بلند میبافم. رو هم میشه 3 پایه بلند. یک زنجیره میزنم. میام فضای تک زنجیره بعدی ادامه میدم بافت رو. 3 تا پایه بلند میبافم. یک زنجیره فاصله. این الگو تکرار میشه توی همه فضاهای تک زنجیره ایمون. ما میایم 3 تا پایه بلند میبافیم. یک زنجیره هم فاصله میدیم و کاملش میکنیم. به این صورت رنج رو که به پایان رسوندم یک زنجیره میزنم و روی زنجیره ابتدایی رنج من میام یک پایه بست میزنم. اینجا نخ سفید رو دیگه میام کاتش میکنم و اضافه نخ رو میبرم پشت بافت و در نهایت پنهونش میکنم. لابلای پایه ها میتونیم بچرخونیم و تمیزکاری این نخ ها رو در ادامه بافت به این شکل انجام میدیم. برای شروع رنج چهارم رنگ دوم رو وارد میکنیم. دوستان یه نکته ای رو هم بگم، من توی این بافت اومدم با رنگ گلبهی شروع کردم. توی این الگو برعکس رو انجام دادم، اومدم با رنگ سفید کار رو ادامه دادم. حالا
میایم از درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای میخوایم پای بلند ایستاده شروع رج ببافیم. به این شکل یک حلقه، یک نخروی قلاب، از درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم، یک پای بلند ایستاده شروع رج میبافیم. میتونید با 3 تا زنجیره هم شروع کنید. همونجا کنارش میام 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 که روی هم توی این فضا ما 4 پایه بلند بافتیم، یک زنجیره میزنیم. میام توی فضای بعدی تکرارش میکنم، 4 پایه بلند میبافم، یک زنجیره فاصله، فضای بعد تکرار میکنم. پس در این رج ما رج 4 هستیم. توی این رج ما درون همه فضاهای تک زنجیره‌ای 4 پایه بلند به فاصله یک زنجیره میبافیم و کاملش میکنیم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، بعد از 4 پایه بلند دیگه زنجیره نمیزنیم، میایم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم یک پایه کوتاه میبافیم و به این صورت کار رو اتصال میدیم و به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج 5 باز با همین رنگ ادامه میدم. میام در همین فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا کنارش یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا میام این دسته پایه بلندها 2 تا پایه رها میکنم، پایه بعدی میام اینجا 2 پایه بلند میبافم که پایه بلند دوم و نیمه میبافم. حالا رنگ جدید رو میام بهش اضافه میکنم، 2 تا یکی آخرش رو یعنی با رنگ سفید کامل میکنم، اینجا یک زنجیره میزنم، نخ رنگ گلبهی رو با خودم همراه میکنم. میام در فضای تک زنجیره‌ای حالا 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. پایه سوم رو نیمه میبافم، با رنگ گلبهی اون رو کاملش میکنم و یک زنجیره میزنم. در ادامه 2 تا پایه رها میشه، بعدیش رو میام 2 پایه بلند هم اینجا میبافم، یک زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه در فضای تک زنجیره‌ای، رنگ سفید همراه هم هست، 2 پایه بلند، یک زنجیره میزنم. حالا 2 تا پایه رها میشه، بعدیش میام 2 پایه بلند میبافم که پایه بلند دوم رو نیمه میبافم و با رنگ سفید کامل میکنم و یک زنجیره میزنم. این الگو تکرار میشه، 3 تا دسته با گلبهی میبافیم، بعد که تو هر دسته 2 پایه بلند هست، به فضای تک زنجیره‌ای که رسیدیم میایم اینجا 3 پایه بلند میبافیم که پایه بلند سوم رو نیمه میبافیم، با رنگ گلبهی کاملش میکنه، یک زنجیره. به این صورت این الگو تکرار میشه، 2 تا پایه رها، بعدی میام 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره فاصله، فضای بعدی الگو رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره فاصله میدم، 2 پایه رها، پایه بعد 2 پایه بلند که پایه بلند دوم رو نیمه میبافم و با رنگ سفید کاملش میکنم، یک زنجیره. در فضای تک زنجیره‌ای میام اینجا 3 پایه پس با رنگ سفید ما 3 پایه بلند میبافیم که پایه بلند سوم نیمه بافته میشه، با رنگ گلبهی کامل میشه، یک زنجیره و به همین صورت این شکل بافتمون هست که کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم، ببینید اینجا رو توضیح بدم، 2 تا پایه بلند رو که بافتم دیگه زنجیره اینجا نمیزنم، میام روی زنجیره که روی کوتاه اول رج بافته بودم یک پایه کوتاه میبافم و رج رو به پایان میرسونم. اینجا دوستان ببینید ما 1 2 3 4 5 6 تا دسته ستایی بافتیم که پایه بلند هستش.
برای شروع رج ششم حالا میام توی همین فضا، اینجا رو هم میتونید به این شکل بست بزنید، روی زنجیره نخ سفید رو بندازید پشت قلاب و بعد پایه کوتاه ببافید تا نختون بالاتر قرار بگیره. برای شروع رج ششم میام توی همین فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره میبافم، کنارش یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. میام توی در ادامه میام توی فضای تک زنجیره بعدی، نخ رو هم بیارید، دو پایه بلند هم اینجا میبافم که پایه بلند دوم رو نیمه میبافم و میام با رنگ سفید اون رو کامل میکنم، یک زنجیره میزنم. حالا در فضای بعدی که میشه فضای قبل از این پایه بلندهای سفید یا همرنگ، میام اینجا دو پایه بلند هم اینجا میبافم با همون رنگ سفید. حالا روی 3 تا پایه همرنگی که دارم، پایه سفید، هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 2 و 3. در فضای بعدی هم دو پایه بلند میبافم که پایه بلند دوم رو نیمه میبافم و با رنگ گلبهی کامل میکنم، یک زنجیره. پس اینجا 2 4 6 7 تا پایه بلند ما داریم. میام در فضای زنجیره بعدی، اینجا اگه فکر میکنید نختون مشخص هست میتونید بکشید بیارید بیرون، ولی برای من چون مشخص نیست همینجوری میبافم. میام توی این فضا دو پایه بلند هم اینجا میبافم، یک زنجیره میزنم. میام در فضای بعدی دو پایه بلند میبافم که پایه بلند دوم نیمه بافته میشه و با رنگ سفید کامل میکنم، یک زنجیره. در فضای قبل از این پایه بلند، حالا ببینید نخ گلبهی اینجا چون مشخص است پس من اینجوری میکشم میارم بالا. اینجا دو پایه بلند میبافم، 3 تا پایه بعد همرنگ، هر کدوم یک پایه بلند میبافم و 3. در فضای بعدی هم ببینید این نخ سفید الان چون اینجا مشخصه به این صورت میگیرم میارم بالا. دو پایه بلند هم اینجا میبافم، 2 تا یکیش رو با رنگ گلبهی انجام میدم، یک زنجیره و به همین صورت میشه شکل بافتمون که دور تا دور کار تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم دیگه زنجیره نمیزنم، روی زنجیره ابتدای رج یک پایه کوتاه میبافم. میتونید اینجا این نخ رو هم پشت قلاب بگیرید، یک پایه کوتاه و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. میام درون همین فضا یک پایه کوتاه، یک زنجیره میبافم و یک پایه بلند کنارش که نیمه بافته میشه و با رنگ گلبهی میام کاملش میکنم، یک زنجیره میزنم. درون فضای بعدی دو پایه بلند میبافم، دومی نیمه بافته میشه، با سفید کامل میکنم، یک زنجیره میزنم. میام درون فضای بعدی که قبل از این پایه سفید رنگ هست، دو پایه بلند هم اینجا میبافم و میام روی پایه بلندهای همرنگ هر کدوم یک پایه میبافم، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. حالا توی این فضای بعد از پایه بلندهای سفید هم دو پایه بلند تکرار میکنم که دومی نیمه بافته میشه، با رنگ گلبهی میام کاملش میکنم، یک زنجیره میزنم. در فضای بعدی حالا دو پایه بلند میبافم که دومی نیمه باف. الان اینجا ببینید دوستان، من اینجا این نخ سفیدم مشخص شده، پس
باید وقتی میبافم این نخ سفید رو هم بکشم بیارم بالا تا کم ترتیب داشته باشه. 2 پایه بلند هم اینجا میبافم، دومی رو نیمه بافتم، با سفید کامل میکنم، 1 زنجیره و میام حالا این الگو رو اینجا کامل میکنم. توی فضای بعدی 2 پایه بلند سفید، روی 7 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. فضای بعدی 2 پایه بلند اینجا میبافم، تغییر رنگ میدم به سفید، 1 زنجیره. این الگو تکرار هست. توی فضای بعدی هم 2 پایه بلند میبافم، دومی نیمه بافته میشه و به این صورت این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدم میام روی زنجیره ابتدای رج حالا 1 پایه بست میزنم. اینجا میتونم بیام نخ رو قطعش کنم، نخ رنگی رو. نخ گلبهی رو اینجا قطعش کردیم و حالا اینو میتونید بچرخونید توی بافت و در واقع پنهونش کنید. با سوزن هم میتونید انجام بدید. به این صورت میچرخونیم تو بافت و پنهون میکنیم. خب شروع رج 8 من میخوام این رنگ رو برسونم به بین این 2 تا پایه بلند. پس میام روی پایه بعدی 1 پایه بست، پایه بعدی 1 پایه بست و روی پایه بعدی میام 1 پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بعد رها میشه، میام روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه بلند اینجا میبافم. 2 پایه بعد رها میشه، پایه بعدیش میام 1 پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم. 2 پایه رها، پایه بعد اینجا باز تکرار میکنم. 8 تا پایه بلند توی این فضا میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوستان اگه فکر میکنید تنده میتونید 3 تا نقطه بالای گوشیتون رو، صفحه گوشیتون رو بزنید و سرعت ویدیو رو کم کنید. حالا در ادامه بافت این 2 تا پایه رها میشه، میام بین 2 تا پایه بعدی اینجا 1 پایه کوتاه میبافم و الگوی بافت رو از ابتدای رج تکرارش میکنم. 2 پایه همرنگ سفید رها، پایه بعدی 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 8 پایه بلند. 2 پایه بعد رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 2 پایه رها، بعدی 8 پایه بلند رو باز اینجا میام تکرارش میکنم به این صورت. پس 8 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. به این صورت 8 تا که کامل شد، این 2 تا پایه سفید رها میشه، این 2 تا پایه رنگی 1 پایه رها، بعدی میام این وسطش اینجا 1 پایه کوتاه هم اینجا میبافم. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید ما اینجا کارمون شکل قلب به خودش گرفت. اینجا که یه ستاره داریم و این گوشه های کار شکل قلب میگیره که به این صورت الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان رج رو که به انتها رسوندیم، من نخ رو کاتش کردم. حالا اگه شما دوست دارید که اینو تک استفاده کنید که میریم برای بافت حاشیه تک انجام میدید، اگر دوست داشتید یک موتیف دستگیره 2 لایه داشته باشید که پشت و روی بافت کار تمیزی رو بهتون بده، به این صورت اون رو روی هم قرار میدید و الان بافت حاشیه‌ای رو که من میگم اونجوری با هم انجام میدید. دیگه این سلیقه‌ای هستش. میایم روی، حالا من تک انجام میدم که ببینیم چه جوریه. خب
خب بافت رو شروع میکنیم. از روی یکی از این پایه بلندها میتونیم پایه کوتاه ایستاده شروع رچ هم ببافیم. به این صورت روی این پایه کوتاه ولی به صورت برجسته از رو میام یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. حالا میام روی پایه بلندها اولین پایه یک پایه بست میزنم، یک زنجیره. این حاشیه بافت است. یک پایه بست، یک زنجیره، ادامه میدم. یک پایه بست، یک زنجیره. به همین ترتیب ادامه میدیم تا روی پایه کوتاه برسیم. یک پایه بست، یک زنجیره. اینو میتونم اضافه شده اینجا کاتش کنم. پایه بعد یک پایه بست، یک زنجیره و پایه بلند آخر این قسمت یک پایه بست میبافم. دیگه زنجیره نمیزنم، میام دور پایه کوتاه به صورت برجسته از روی یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد باز اینجا زنجیره نمیزنم، یک پایه بست، یک زنجیره، ادامه میدم. روی پایه بلندها هر کدوم یک پایه بست، یک زنجیره، ادامه میدیم. یک پایه بست، یک زنجیره. به این شکل اون رو کامل میکنیم تا روی پایه بلند آخر که بافتیم پایه کوتاه رو کامل به این صورت میگیریم. یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافیم. از روی پایه بلند بعدی یک پایه بست، یک زنجیره. این الگو رو ادامه میدیم دور تا دور بافتمون. یک پایه بست، یک زنجیره، ادامه میدیم. یک پایه بست، روی کوتاه به صورت برجسته از روی یک پایه کوتاه. از روی پایه بلند بعدی ادامه میدیم. یک پایه بست، یک زنجیره و به همین صورت. یه حاشیه زیبایی هست دوستان، شما میتونید برای انواع بافتا از این حاشیه استفاده کنید. تمیز و کار راه انداز در واقع. یک پایه بست، یک کوتاه برجسته از رو و به همین صورت. خب این میشه شکل بافتمون. دور تا دور بافت این الگو رو کامل میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این موتیف دستگیری های فوق العاده جذاب و زیبا. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. با عشق ببافید.